محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. اعتقادمون پایبندی به اصول و مبانی است. ما میگیم بایستی اصول محفوظ بماند. امام بزرگوار ما به برکت پایبندی به اصول بود که توانست انقلاب را پیروز کند و انقلاب را حفظ کند و جمهوری اسلامی را ثبات ببخشد. پابند به اصول بود. یکی از اصول اشداء علی الکفار رحماء بینهم است. یکی از اصول. ما با دشمنان با استکبار سر آشتی نداریم، با برادران مسلمان بنای بر دشمنی و عداوت نداریم، بنای بر دوستی و رفاقت و برادری داریم، چون معتقدیم باید اشداء علی الکفار رحماء بینهم بود. این درس امام بزرگوار ماست. این خط مسلم جمهوری اسلامی است. ما در حمایت از مظلوم نگاه به مذهب طرف مقابل نمی کنیم، نکردیم، از اول هم نکردیم. امام بزرگوار خطش این بود. امام همون رفتاری را که با مقاومت شیعه در لبنان داشت، همون رفتار را با مقاومت سنی در فلسطین داشت، بدون هیچ تفاوت. ما همون حمایتی را که از برادرانمون در لبنان کردیم، از برادرانمون در غزه کردیم، بدون هیچ تفاوت. سنی، اونا سنی بودن، اینا شیعن. مسئله برای ما دفاع از هویت اسلامی است، حمایت از مظلوم است. مسئله سنی و شیعه و مذهب و اینها نیست. مسئله اصول اسلام است. کونوا للظالم خصما و للمظلوم عونا. این دستور اسلام است، این راه ماست، این خط ماست.